همین مسئله مطرح کردن داستان موسی بعد از نازعات ما میتوانیم بفهمیم که خودش قرینه است که معنای نازعات یعنی چه. یعنی اون شخصیت هایی که از جا کنده میشن، مثل موسی، یک فرد حالت نزوعی پیدا کرد، از جا کنده شد، علاقه هاش رو کنار گذاشت، توانست یه همچه رسالت بزرگی رو، یه همچه حرکت تاریخی رو ایجاد کنه. هل اتاک حدیث موسی، خطاب به پیغمبر یا هر شنونده ایست، مطرح میکنه داستان موسی رو شنیدید؟ این نازعاتی که گفتیم حالا در یک صحنه تاریخی پیاده میکنیم. ببینید این حرکت به کجاها میانجامه. از ناداه ربه بالواد المقدس طوا، اون وقتی که خدا ندا داد او را، بالواد المقدس، نه فلواد المقدس، یعنی این ندا اثر اون وادی بود، اون وادی بود که موسی را آماده کرد برای شنیدن صدای خدا، فرمان الهی و امر و دستور الهی. از ناداه ربه بالواد المقدس، وادی در هم پیچیده طوا. این وادی مقدس کجا بوده؟ از اول مقدس بوده؟ نه، همین وادی های سینا بوده، قدسی هم نداشته. اما همین که یک موسایی از میان این پیچ و خم وادی منشأ یک حرکت و یک نزوع و جهش انسان ها شد، این وادی قدس پیدا کرد. بلا قبرن که وادی مقدس نبود. چرا قدس پیدا کرد؟ برای اینکه وادی به هم پیچیده ای بود، خود وادی پشته هایی بود پشت سر هم که باعث سرگردانی و تحیره، و بیش از این تحیر در خود موسی ایجاد شد. در کجا؟ اون وقتی است که بعد از مدتی در مدین زندگی کرده و صاحب زن و خانه شده، ولی دلش به طرف مستضعفین مصر، بنی اسرائیل و غیر بنی اسرائیل. این احساس، این درک او رو شب و روز رنج میداد که من اینجا راحت زندگی کنم، ولی مردمی در یک منطقه این طور تحت فشار و ظلم و استبداد طاغوتی باشم. همین باعث شد که با اینکه از دستگاه فرعون فرار کرده بود و تحت تعقیب بود، دو مرتبه برگرده برای اینکه بتوانه این رسالت و وظیفه‌اش رو انجام بده. این کشش، این جذبه او رو کشاند. زنش هم همراهش آورد، همسرش رو. میگن زنش هم حامله بود. شب تاریک و بیابان و وادی‌های درهم و برهم و خودش هم گرفتار مسائل پیچیده. از یک طرف اون قدرت فرعونی با اون همه ارتش و ثروت و افسونگرها و نیرنگبازها و به اصطلاح بازیگرهایی که اطرافش بودن، از این طرف یه انسان با این همه مسئولیت، این پیچیدگی، این درهم برهمی و این احساس مسئولیت، اینجاست که یک انسانی صدای خدا، صدای وجدان رو میشنوه. در حال تحیر، در حال درگیری، در حال احساس شدید مسئولیت، از ناداه و ربه بالواد المقدس طوا. این کلمه رو در سوره طه به تعبیر دیگر بیان میکنه که پروردگار به او گفت تو در وادی مقدسی، اخلع نعلیک انک بالواد المقدس طوا. کلمه نعلین، نعلین تا از پا در بیار، این آخرین مرحله علاقه. از زن بریده، زنش رو گم کرده، زندگی رو پشت سر گذاشته، هیچ چی دیگه براش نمونده جز خدا، جز مسئولیت، جز نجات مردم. فقط یه جفت نعلین پاشه، میگه نه اینم مزاحمته، اینم از پا در بیار، نعلین در بیار تا بتونی ملتی رو نجات بدی، علاقه هاتو بکن. فخلع نعلیک انک بالواد المقدس طوا. فرمان چیه؟ اذهب الی فرعون، حالا برو به طرف فرعون. این مأموریت
انهو تقا، این فرعونیست که طغیان کرده، داره میره به طرف طاغوتی. طاغیست که بعد زیاد که طغیانش ادامه پیدا کرد تبدیل میشه به طاغوت که وصف مبالغه‌ای طاغیه. برای همین لغت هم توضیح بتمایید، لغت طاغوت که این روزا خیلی زیاد، اینی که من یه وقتی عرض کردم طغیان یعنی از مسیر خارج شدن، از حدود بیرون رفتن. این غیر از استبداده که امروز یا دیکتاتور یا مستبد. مستبد ممکنه که تا یه حدی در مسیر باشه، دیکتاتور نفس خودش باشه یا برای جمعی. طغیان اونست که تقلما وقتی که سیل حرکت میکنه، یعنی آب طغیان کرده، هر چیه در مسیرش میشوره و میبره، خانه رو خراب میکنه، زراعات رو، باغ‌ها رو، مردمی که سر راه هستن میبره، اصلا همه چیز رو به هم میریزه، جاده ها رو از بین میبره. این معنای طغیانه و اسم فاعلیش طاغیه، یعنی انسانی که از حد و مرز بیرون رفته. اسم مبالغیش طاغوت، یعنی کسی که یک سر همه بند و پیوندها رو بریده و از حد خارج شده، برای یک ملتی، برای یک کشوری، و همه چیز میتازه و همه چیز از سرار دیگه، نه قانون، نه شرف، نه شعور، نه وجدان، نه احساس مسئولیت، حتی عاقبتش هم دیگه نمیفهمه چیه. همونطوری که یه سیلی که حرکت میکنه خودش نمیدونه مسیرش کجاست، اما هرچی هست از سر راه بر میداره و میبره. این طاغی وقتی برخورد با دعوت کرد تبدیل به طاغوت میشه و این مرحله طغیانه. تقا، ولی بعد سر از انا ربکم الاعلا بیرون آورد. اذهب الی فرعون انه تقا، برو به طرف فرعون. چه بکن، چه علتی؟ فرعون برای اینکه ثروت زیاد داره فقط ظلم میکنه، علتش این است که تقا، طغیان کرده، بر همه چیز طغیان کرده. برخوردش چجور باشه؟ فقل هل لك الا ان تزکا. ببینید تعبیر خیلی تعبیر خاشعانه است. این طرز برخورد انبیاس با جبهه های مخالف. در سوره طه میفرماید فقل له قولا لینا. از اول با پرخاش با اون طرف نشو. یه مقدار شاید انسانه، شاید وجدانش زنده بشه، شاید به خود بیاد. ما پیش از اینکه هلاک بشه میخوایم آدم بشه. اگه آدم نشد اون وقت یه تکلیف دیگری ما با او داریم. فقل له قولا لینا لعله یتذکر او یخشا. شاید تنبهی پیدا کنه، شاید به خود بیاد، شاید در مقابل قدرت و عظمت خشوع پیدا کنه. اینجا میفرماید که فقل هل لك الا ان تزکا، نه به طور امر فرمانه که اون شعله طغیان رو بیشتر بکنه، چون خاصیت طاغی این است که وقتی بهش امر کردی این کارو بکن، او بر طغیانش افسوده میشه. قانون اگر براش ذکر کردی او بیشتر طغیان میکنه. ولی با این لحن هل لك الا ان تزکا و اهدیك الى ربك فتخشى، و این برخوردی است که مردان حق، مردان الهی همیشه با طاغی ها، طاغوت ها داشتن. یعنی مرحله اول مرحله جذب بوده، نه دفع. به قول امروزی ها دیالکتیک تضادی نبوده، دیالکتیک جذبی بوده. خب بالاخره یه انسانیست، هر قدرم آلوده شده شاید بشه تزکیهش کرد، شاید بشه پاکش کرد. اگه نشد اون وقت باید با او رفتار دیگر کرد. این رفتار انبیاس، همونطوری که علما، مصلحین همه در مقابل طاغی ها اول نصیحت میکنن، موعظه میکنن. شما ملاحظه کردی در ابتدای نهضت آیون علما، مراجع از آیت الله خمینی همش این نصیحت میکرد، مرد یه مقداری به خودت بیا، به مردم رحم کن، به خودت رحم کن. او طغیانش بیشتر شد. طاغی ما همینطور دیگه، وقتی برخورد با دعوت از طاغی بودن رفت به جهت طاغوت. هل لک الا ان تزکا و اهدیک الی ربک فتخشا فاراه الآیت الکبرا. یعنی طاغی زیر بار نرفت، حاضر نشد، نه مصلحت خودش نه عاقبتش که در
در نظر بگیره. چنون غرور چشم و گوشش پر کرد قدرت که مجبور شد موسی اعلام جنگ و مبارزه باش کنه. فعراه الایت الکبرا، او تمام نیروش رو تجهیز کرد، موسی نیروش تجهیز کرد. نیروی باطل هرچه باشه چون توش خالیه، قدرت پشت سرش نیست، قابل دوام نیست. نیروی حق هرچه ضعیف باشه، گرچه یه عصا باشه، با یه عصا با یه مشت میشه یه تغییر از تخت طغیانش پایین کشید، چون که ملت کشیدن. فراه الایت الکبرا که اشاره به همون قدرت عصاشه، فکذبه و عصا، طغیان افزوده شد، تکذیب کرد، اسیان کرد، رو گردان. ثم ادبر یسعا، اول تجهیزات نظامیشه به رخ کشید، چون در مقابل قدرت عصای موسی تجهیزات نظامی ضعیف شدن، قدرت تبلیغاتی و سحره و شعبده بازها رو به میدون کشید که اونا بتوانن مقاومت کنن. حزب رستاخیز را انداخت، یعنی بیش از قدرت نظامی، پول، اقتصاد، مبلغین، بلندگوها، مزورین، چشم و گوش بندها، اینا رو فحشره که من قبلا هم گفتم که حشر غیر از اینه که جمع بکنه، روز قیامت را محشر میگن، میگه روز رستاخیزه، یعنی رستاخیز به راه انداخت. آخرین کار طاغی این بود، فقال انا ربکم الاعلا، که این منتهای طاغوته، فاخذه الله. ببینید این عبرت تاریخه، قرآن هم این داستان رو بیان میکنه، ولی میگوید از این عبور کنید. در تمام مسیر تاریخ بین درگیری بین حق و باطل به همین صورت هست و در نهایت همیشه پیروزی با حقه. فاخذه الله نکال آخرت، نکبت دنیا و آخرت. نکبت هم غیر از این است که او رو کشتش، غرقش کرد. پیش از این که غرق بشه و در رود نیل بیفته، صد بار به پیسی افتاده، اون وحشت، اون اضطراب، مثل طاغوت خودمون، درسته؟ اون بیچارگی، اون ضعف، اون زبونی، و بعد هم هلاکت ابدی که طاغوت ما هم روی همین جاذبه خاصی بود که اول به مصر کشیده شد. و ما هم وصیت میکنیم هر وقت طاغوت ما چشم از دنیا پوشید، زیر پای همون فراعنه مصر بگذارنش، چون هم عبرتی باشه برای تاریخ، همون طوری که قرآن میگوید ما بدنت نگه میداریم برای اینکه عبرت تاریخ باشه، که از آلکه ننجی که به بدنک، تو رو میمیرانیم، هلاکت میکنیم، به نکبت دوشار میکنیم، اما بدنت نگه میداریم. فحشر فنادا فقال انا ربکم الاعلا، فاخذه الله نکال الاخره. بدبختی، پیسی، زبونی دنیا و آخرت، همه این داستان برای قصه گویی نیست، برای عبور عبرت تاریخ. ان فی ذلک لعبرة لمن یخشى. صلی الله علیه و آله.